بچه برای این مدل آستین ما به یه الگوی آستین احتیاج داریم. فقط مهم اینه این آستین از دو قسمت تشکیل شده. قسمت زیره کاملا باید جذب باشه توی مچ. یعنی چی؟ یعنی شما آستین رو کشیدید، حتما باید دور مچتون رو به این حالت، مچتون رو به این شکل نگه می‌دارین و دور برجسته ترین قسمت مچتون رو اندازه میگیرید. ببینید به این شکل اندازه میگیرم. مثلا مال من شده 22. خب 22 رو میام نگاه میکنم ببینم اینجا چند سانته پایین مچم. دور مچ من الان 28 سانته. من باید حداقل 6 سانت از این کم بکنم که کاملا بچسبه دور مچم. برای همین میام 2 تا پنس 3 سانتی میگیرم. 1.5 سانت از اینجا، 1.5 سانت از اینجا، دوباره این سمتم 1.5. خب این رو مستقیم وصل میکنم به سمت بالا. خب نگران نباشید این قسمت های کار دیگه اونقدری بچه جمع نمیشه و مخصوصا این آستین چون قراره کاملا آستین جمعی باشه باید حتما توی مچتون ازش کم بکنید. یعنی اونقدری این قسمت های بالای کار کم نمیشه. دوباره این قسمت هم همینطور. این 2 تا پنس رو میبندیم. حالا میایم چیکار میکنیم بچه‌ها؟ برای طراحی رویه آستین قسمت پشت کار رو من برش میدم. یعنی از خط وسط آستینم ببینید میام تا خط تاج آستینم و بعد این رو به سمت پشت کارم برش میدم. ولی خب بچه‌ها جداش نمی‌کنم خب و بعد اینو به این اندازه باید بزرگش بکنید، تغییرش بدید. نگاه کنید یعنی اینو میام میذارم زیر این کار. چقدر این میره به سمت بالا؟ به اندازه 6 سانت. اینقدری که از اینجا به اندازه 6 سانت باز بشه جاشو چسب میزنم. ببینید وقتی میرسم به این قسمت کار، وقتی میرسید به این قسمت کار همین در راستای تاجتون به اندازه 5 سانتی متر میایید به سمت بیرون، اون 5 سانتی متر. خب بعد اینو یه خط صافی میکشم، اینم 5 سانتی متر. خب به این حالت نگاه کنید. اینجا میخوام یه مثلث ایجاد بکنم. خب اینو 5 سانتی متر میکشم و دوباره همین رو 5 سانتی متر هم ادامه میدم. ببینید به این حالت 5 سانتی متر دیگه ادامه میدم. اینو وصلش میکنم به این. درست شد؟ پس 5 سانتی متر اومدم اینجا، دوباره باز 5 سانتی متر اومدم اینجا، از اینجا هم 5 سانتی متر اومدم پایین، عمودش کردم. خب و بعد به اندازه 3 تا 4 سانتی متر میرید بالا، 4 سانتی متر هم میرم بالا و این هلال رو ببینیم بلندش میکنم. از اینجا هلالم رو به این حالت بزرگش میکنم. خب به این شکل، به طوری که بیاد به اینجا برسه. ببینیم به این 5 سانتیه برسه و بعد دوباره به اندازه 5 سانت تا 6 سانت هم ادامه میدم. ببینیم به این شکل. این نقطه هم بچه‌ها به اندازه 5-6 سانت هم ادامه میدم. 5 تا 6 سانتی متر هم ادامه میدینش. خب نقطه‌ای که به دست میاد اینجا، این رو باید هلالش بکنید به سمت انتهای آستینتون، به قسمت پایین آستینتون. به این حالت هلالش میکنید. ببینید درست شد؟ پس از اینجا ببینید هلال آستین رو اومدم به قسمت بالای تاج آستین که مشخص کردم 4-5 سانت اومدم بالا. اینو دوباره ادامه دادم به این قسمت که رسیدم، باز 5-6 سانت هم اینجا رو ادامه دادم. این قسمت کار رو پوستیش کنید. خب بچه من تیکه آستین اصلی و زیرش رو برش زدم. فقط یادتون باشه این تیکه کارمون که قراره حالت
یه پیلی بخوره یا حالا هرچی به صورت پنس بسته بشه و اینجا حالت دارتی بشه، یعنی به صورت یه نقطه تیزی بشه بالای آستین، حتما این تیکه کار رو باید لایی بزنید. لاییتون هم یه لایه خشک باشه که وقتی این دوخته میشه اون ایستایی که ازش توقع داریم به این حالت رو بتونه کاملا به ما بده. میبینید اگر که لاییتون خشک نباشه این ایستایی رو نمیده. بعد برای لبه کارتون باید این لبه کار خب بیرونه دیگه، پاکدوزیش کنید. پاکدوزیش رو به چه صورتی میتونید انجام بدید؟ هم میتونید به صورت دوخت دو پیچ انجام بدید، مثل کاری که لبه پایین دامن کلاش انجام میدیم. هم میتونید نوار اریب بدید. حالا من چون از یه پارچه طرحداری برای داخل لباسم استفاده کرده بودم، از همین پارچه استفاده میکنم برای نوار اریب کارم. ببینید از گوشای کار پارچه رو تا میکنم که نوار اریب ببرم. نوار اریبامون هم باید از روی 45 درجه کار باشه دیگه، از روی اریب پارچمون باشه. به این حالت چند تا نوار اریب میبرم به خاطر اینکه بتونم کارمو با این نوار اریبی رنگی بهش بدم که هماهنگی داشته باشه با کار اصلیم. شما میتونید از خود پارچتون هم حتی نوار اریبتون رو ببرید و کار رو دوخت بزنید، فرقی نمیکنه. خب بچه اولین کاری که میکنم نوارم رو یه سره میکنم. ببینید دو تا زاویه 45 درجه است، میبینید که باید بیاد به هم دیگه دوخته بشه. کافیه که این دوتا رو به یه حالتی بذارید روی هم دیگه که زاپاس دوختی که از این گوشه و این گوشه بیرون میاد یک اندازه باشه. وقتی یک اندازه باشه یعنی درست که زاویه 45 درجه قرار گرفته. ببینید یعنی خب به این شکل نوار اریبم بست شد و یه نوار اریب یک سره شد. حالا این نوار اریب یک سره رو باید به لبه آستینم، یعنی رویه آستینم بدوزم. خب این قسمت آستین باید پاکدوزی بشه. برای اینکه پاکدوزیش بکنم ببینید نوار اریب رو روش رو میذارم به روی آستین، روی نوار اریب به روی آستین، چون میخواد بره پشت آستین دیگه، نمیخوایم روی کار باشه دیده بشه. و با فاصله 1 سانتی می‌دوزم. و چون ما از روی اریب در آوردیم کار رو، با اینکه لبه کارمون منحنیه خیلی راحت با ما میچرخه. نه نوار اریب رو خیلی بکشید نه کار رو، چون هر دو از روی اریب هستش. لب به لب هم رسیدم. خب بعدش باید برگردونید نوار اریب رو ببرید به سمت داخل کار به این حالت. خب حالا برای اینکه نوار اریبمون هی بیرون نزنه، قبل از این نوار اریب ببرم داخل کار یه دوخت نیش میرم رو نوار اریب. اینجوری هم لبه کاری استحکام پیدا میکنه قبل از رفتن به سمت داخل که لبه آستینم خوش فرم‌تر وای میسته، هم نوار اریبم بیرون نزنه. خیلی خوب. بعد از اینکه اینو دوختین بهتره اول یه اتو بزنید بچه‌ها. یه اتو بزنید، بعد نوار اریب رو ببرید داخل، به این حالت برمیگردونید. خب و با این فاصله به همین اندازه از لبه کار دوخت میزنه. حتما نخ روتون بچه‌ها، نخ که زیر کارتون میفته رنگ پارچتون باشه که خیلی دید نداشته باشه. خب قسمت این پنسه رو هم بچه‌ها، پنسه هر چی که هست، این رو حتما باید لایی زده باشید و بعد دوختش بزنید. خیلی مهمه ها لاییش، به خاطر اینکه اگه لایی نداشته باشه اون ایستایی که ما میخوایم رو بهمون نمیده. پس حتما یادتون باشه لایی بزنید و بعد بچه‌ها این قسمت اضافهش رو هم خالی نکنید. اون قسمت اضافهش هم بذارید بمونه، چون خودش باعث میشه بالای کار استحکام پیدا بکنید. یعنی اینجا رو قشنگ اینجوری باز کنید خب و اتو بزنید بذارید بمونه، اضافه رو نبرید، چون این خودش به این قسمت کار ما استحکام میده. یعنی درز آستین رویه، درز آستین که دوخته رویه داره با درز دو تا دیگه درز آستین، ستاشو با هم دیگه باید بدوزید.
خب بچه آستینمون تموم شد. فوق‌العاده آستین خوشگلی به شما میده. حالا من چون توی بالا تنم از این حالت پارچه طرحدار استفاده کرده بودم، توی نوار اوریبم هم از پارچه طرحدار استفاده کردم که شما میتونید اون رو اصلا رنگ خود پارچه‌تون استفاده کنید. آستین فوق‌العاده قشنگیه، حتما بدوزید توی لباساتون استفاده بکنید. بعد آموزش این بالا تنه رو هم اگر که ندیدین لینکش رو بچه‌ها براتون میذارم تو کپشن. این مدل یقه رو برید ببینید و استفاده کنید و لذتش رو ببرید. با لایک و کامنتاتون یادتون نره به من انرژی بدین، ما رو به دوستاتون معرفی کنین. تا آموزش‌های بعدی خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار.